سلام، من یاشار سلطانی هستم و شما مهمان من در برنامه راه دیگرید. در این برنامه میخوام راجع به پرونده مهم اقتصادی صحبت کنم که در حوزه خودش میتونه به اندازه خشک کردن دریاچه ارومیه مهم باشه. با من همراه باشید تا داستانشو براتون روایت کنم. ورق برای مدیران PCC که خودشون شاکی پرونده بودن برمیگرده و متهمان اصلی این پرونده میشن. حکم صادر کردیم و 15 نفر رو محکوم کردیم به حبس‌های طویل مدت. این دادگاه با علنی برگزار شدنش باعث شد تمامی این اطلاعات لو داده شن. مسئله اصلی بر سر نحوه تصفیه حساب PCC با دولت. مسعودی مقام در صدور حکمش از قوانین استفاده میکنه که یا منسوخه یا ملغا. این قانون 18 سال پیش از صدور این حکم توسط هیئت وزیران ملغا شده بود. این ارز رو وارد کشور نکرده یعنی چی؟ یعنی بزرگترین پرونده اقتصادی ایران با این حد پیچیدگی کارشناس نداشت و باعث شد که این متهمان به 180 سال زندان محکوم بشن. میشه بر اساس قوانین کشور کار کرد، اما در دادگاه توسط قاضی مسعودی مقام به سالها زندان محکوم شد. پرونده پتروشیمی اگر در شعب استجازه نبود قطعاً به نتیجه نمیرسید. قطعاً. چی شد که من اصلا به این پرونده ورود کردم؟ داستان راجع به پرونده اقتصادی 6.6 میلیارد یورویی شرکت بازرگانی پتروشیمی ایران معروف به PCC گیت هستش. چی شد که من اصلا به این پرونده ورود کردم؟ به دو دلیل. اول و مهمترینش این که جزء معدود اتفاقاتی بود که همه رسانه‌ها از مخالف و موافق، داخلی و خارجی همون سناریویی رو دنبال کردن که قاضی این پرونده یعنی آقای مسعودی مقام می‌خواست. منظورم این نیستش که این سناریو ساخته و پرداخته ذهن قاضی بوده، ولی هر آنچه که خواست پیاده شد. و نکته دوم، حجم بالای تناقضات در این پرونده که منجر به محکومیت جمعاً 180 ساله متهمان این پرونده شد. قبل از اینکه راجع به این پرونده اقتصادی صحبت کنم، باید راجع به خود شرکت بازرگانی پتروشیمی یعنی PCC توضیح بدم. پتروشیمی در ایران از سال 1342 کار خودش رو شروع میکنه و اولین شرکت پتروشیمی هم پتروشیمی شیراز بود. از اون سال به بعد پتروشیمی در ایران آروم آروم جای خودش رو باز میکنه تا زمان انقلاب و این توسعه به صورت محدود تا پایان جنگ ادامه داشت. اما بعد از جنگ یه شکوفایی خوبی ما توی این عرصه داشتیم. پیش از انقلاب برای اینکه بتونن مدیریت بکنن این صنعت رو، شرکتی به اسم شرکت MPC رو اندازی میشه و شرکت MPC مدیریت میکنه صنعت پتروشیمی در ایران رو و بعدها برای اینکه بتونن این محصولاتی که تولید شده در پتروشیمی ها متمرکز بشن و بتونن بفروشن، یه شرکتی به اسم PCC رو اندازی میشه که این شرکت بازوی فروش و بازرگانی پتروشیمی ایران میشه. ماجرای PCC از اونجا شروع میشه که سال 92 تهرانی صفا مدیر عامل وقت PCC از مدیر بازرگانی شرکتشون یعنی احمدیان شکایت میکنه. این شکایت برای تخلفی بود که احمدیان در انتقال 400 میلیون یورو ارز برای شرکت MTN ایرانسل حدود 300 میلیارد تومان تخلف کرده بود. احمدیان بعد از دستگیری اعترافات زیادی میکنه که نه تنها پای یه سری از عوامل وزارت اطلاعات به پرونده باز میشه، بلکه ورق برای مدیران PCC که خودشون شاکی پرونده بودند برمیگرده و متهمان اصلی این پرونده میشن. این موضوع باعث میشه سازمان بازرسی، دستگاه قضا و سازمان اطلاعات سپاه به این پرونده ورود کنن و اتهام اخلال در نظام ارضی کشور برای متهمان صادر بشه. بعد از این ماجراها بود که اعداد بزرگ 14.6 میلیارد یورویی و 6.6 میلیارد یورویی به عنوان تخلفات PCC مطرح میشه. ابتدا تو این پرونده گفته شد 14.6 میلیارد یورو تخلف شده، در حالی که این عدد فروش کل شرکت PCC از سال 88 تا 91 بوده، یعنی دقیقاً همون دوره‌ای که پرونده تشکیل شد. حالا ببینیم عدد 14.6 میلیارد یورو چطور وارد کشور شده. از مبلغ 14.6 میلیارد یورو 7.8 میلیارد یورو به صورت سویفت و از طریق نظام بانکی وارد کشور شده.
عدد 5.5 میلیارد یورو به صورت دیون کشور پرداخت شده و 1.3 میلیارد یورو واردات کالا به داخل کشور داشتیم. ولی بعدش عدد تخلف رو 6.6 میلیارد یورو اعلام کردند که همه جا همین تیت کار شد و به بزرگترین فساد اقتصادی معروف شد. اما نهایتاً بعد از همه رفت و برگشت ها دادگاه به عدد 1.3 میلیارد یورو رسید که هزینه کرده اونم مشخصه. بر اساس این نمودار از کل مبلغ 1.3 میلیارد یورو حدود 200 میلیون یورو برای شرکت سپانیر وابسته به خاتم الانبیا برای واردات و تجهیزات فاز 15 و 16 پارس جنوبی هزینه شده. مبلغ 100 میلیون یورو صرف واردات کالاهای اساسی شده و 400 میلیون یورو هم صرف واردات کالاهای ضروری شده و 588 میلیون یورو هم سود سهام MTN ایرانسل پرداخت شده. پس محل هزینه کرده 1.3 میلیارد یورویی هم کاملا مشخص شد. در حال حاضر در شعبه 3 PCC بود که همون شرکت بازرگانی پتروشیمی. شرکت بازرگانی پتروشیمی مبلغ 6 میلیارد و 656 میلیون یورو بود. مبلغ سوء استفاده حکم صادر کردیم و 15 نفر رو محکوم کردیم به حبس‌های طویل مدت و همچنین ضبط اموالی که خودشون به شخصه کسب کرده بودن. 36 میلیون یورو بود، 12 میلیون درهم، 24 میلیون یورو و غیره. و این مابالتفاوت ارز که در اون سال حادث شده بود 1 میلیارد و 100 میلیون یورو مکلف کردیم شرکت PCC رو از محل سهامدارای خصوصیش مثل سرمایه‌گذاری ایران که به شرکت MPC برگردونن. خب اولین ابهام و سوالی که اینجا پیش میاد اینه که چرا این همه اعداد میلیارد یورویی مختلف در خصوص این پرونده منتشر شده، اونم با توجه به ابعاد بزرگی که داره. این پرونده قبل از اینکه به مسعودی مقام سپرده بشه سال 92 اول در دادسرا توسط بازپرس پسندیده مراحل دادرسی رو میگذرونه و بعد از گذشت نزدیکی به 6 سال رسیدگی نهایتاً کیفرخواست این پرونده صادر میشه. بعد از صدور این کیفرخواست پرونده به شعبه 3 ویژه جرایم اقتصادی ارجاع داده میشه و اونجا آقای مسعودی مقام قاضی پرونده PCC میشه. وقتی این پرونده به مسعودی مقام سپرده میشه در اولین قدم نه تنها تحقیقات بازپرس رو به علت عدم کفایت تحقیقات قبول نمیکنه بلکه خودش هم هیچ کارشناسی تعیین نمیکنه. یعنی بزرگترین پرونده اقتصادی ایران با این حد پیچیدگی کارشناس نداشت. شما یه پرونده‌ای که شاید بیش از 100,000 صفحه برگه داره به زبان انگلیسیه، بعد کلیه مراودات کشف صدها شرکت که بر اساس سرمایه گذاری افراد از وجوه متعلق به دولت و شرکت ها صورت گرفته، خب خیلی مشکله. من مثال میزنم پرونده پتروشیمی اگر در شعبه 3 نبود، اگر در شعبه اجازه نبود قطعاً به نتیجه نمیرسید. قطعاً. البته در مقطعی ایشون یکی از افراد امین خودش به نام آقای کفایی خور رو مأمور بررسی پرونده میکنه، اما نهایتاً چون نظر آقای قاضی تامین نشده بود به نظر تیم کارشناسی اهمیتی نمیده. این نکته هم اضافه کنم که یه دوره‌ای با نظر بازپرس پسندیده قرار کارشناسی صادر میشه اما با فشار از بیرون از سامانه حذف میشه. بحث بعدی در این پرونده بی‌توجهی مسعودی مقام به نهادهای مرجع مثل بانک مرکزیه. با اینکه خود مسعودی مقام و بازپرس پسندیده هر کدوم جداگونه استعلاماتی راجع به این پرونده از بانک مرکزی گرفته بودند، اما مسعودی مقام استعلامی که خودش از بانک مرکزی گرفته بود و میتونه سند آزادی همه متهمان PCC باشه پنهان کرد و باعث شد که این متهمان به 180 سال زندان محکوم بشن. من اینجا به اتهامات 2 نفر از مدیران عامل وقت PCC اشاره میکنم که با وجود اینکه عملکرد اونها از بانک مرکزی قانونی بوده اما توسط قاضی مسعودی مقام همراه 13 نفر دیگه به 180 سال زندان محکوم شدند. اتهامات برای آقای حمزلو ایجاد شرکت‌های تراستیه، ولی در استعلامات بانک مرکزی استفاده از شرکت‌های پوششی در ایام تحریم مجاز بوده.
اتهام بعدی پیمانسپاری ارزیه که در تاریخ موضوع پرونده پیمانسپاری ارزی لغو شده بود و تعهدی هم به انتقال عین ارز وجود نداشت. استفاده ارز برای واردات اتهام بعدیه که در جوابیه بانک مرکزی امکان واگذاری ارز ناشی از صادرات در اختیار وارد کنندگان و دریافت معادل ریالی اون در داخل کشور هم وجود داشت و اتهام مشترک آقای حمزلو و آقای تهرانی صفا که بحث منشأ داخل و منشأ خارج ارز و عدم انتقال به داخل هستش رو که از نظر بانک مرکزی در اون مقطع میان ارز منشأ داخل و خارج هیچ تفاوتی وجود نداشت. اما اتهامات آقای تهرانی صفا هم عدم رعایت قرارداد کارگزاری و کارفرماییه که من این توضیح بدم. این یکی از اختلافات جزئی تو هر شرکتی میتونه باشه که کارگزار و کارفرما میتونن اختلاف داشته باشن و این توسط مجموعه‌های داخلی و یا مشاورینی که دارن حل و فصل میشه، نه اینکه پرونده بره دادگاه انقلاب. تفاوت قیمت ارز هم اتهامات بعدیه که بانک مرکزی مدیریت حساب‌های ارزی و تبدیل ارز به ارزهای دیگر و حتی خود ریال رو هم مجاز دونسته. پس میشه بر اساس قوانین کشور کار کرد، اما در دادگاه توسط قاضی مسعودی مقام به سالها زندان محکوم شد. انتقاد به این پرونده فقط نداشتن کارشناس، ترتیب اثر ندادن استعلام بانک مرکزی نیست، بلکه مسعودی مقام در صدور حکمش از قوانین استفاده میکنه که یا منسوخه یا ملغا. مثلا یکی از اتهامات اخلال عمده در نظام اقتصادی کشور از طریق اخلال در توزیع ارز حاصل از صادرات محصولات پتروشیمی شرکت‌های تولید کننده محصوله، ولی ما اصلا چنین جرمی تو قانون نداریم. قاضی یه اتهام دیگه ای رو به عنوان پیمانسپاری ارزی به متهمین داده و برای اونها حکم سنگین بریده که این قانون سال 81 یعنی 18 سال پیش از صدور این حکم توسط هیئت وزیران ملغا شده بود. یا یه نمونه بعدی این که در رأی بسیار تکرار شده واژه عدم بازگرداندن عین ارز در پرونده. من یه توضیح رو خدمت شما بدم. من تو دوره تحقیق توی این پرونده شاهد این بودم که مسعودی مقام برخی از جاهای اعلام میکرد که چرا عین ارز وارد کشور شده و یه سری جاها میگفتش که چرا عین ارز وارد کشور نشده. ولی من منظور ایشون رو از عین ارز متوجه نشدم. یعنی اینکه ایشون انتظار داشت وقتی یک محصول پتروشیمی صادر میشه با پالت ها از طریق هواپیما یا لنج ما پالت دلار وارد کشور بکنیم. من این رو متوجه نشدم. ببینید مثال بیارم براتون. آقای مسعودی مقام به طور مثال میره یه خونه‌ای میخره و قاعدتا وقتی خونه 10 میلیاردی رو ایشون میخره چک مینویسه یا چک بین بانکی میاره برای بنگاه و اون خونه رو تحویل میگیره. هیچ وقت آقای مسعودی مقام ساک‌های ترابل یا ساک‌های 100,000 تومانی نمیاره به فروشنده تحویل بده و من هنوز متوجه منظور آقای مسعودی مقام نشدم که عین ارز رو وارد کشور نکرده یعنی چی. چون ما قبلا هم توضیح دادم براتون که بخش‌های عمده‌ای از این پول‌ها از طریق سویفت یا حواله‌های بانکی وارد کشور شده. خب به هر حال دیدیم که در بزرگترین پرونده اقتصادی ایران نه ردی از اختلاس بود، نه تصرف وجوه و نه تصاحب مستقیم یا هر عنوانی که بشه نشون بده متهمین اصل وجوه رو بردند. مسئله اصلی بر سر نحوه تصفیه حساب PCC با دولت بوده. مسئله آخر مسئله علنی برگزار شدن این دادگاه بود و جالب این که نظر دادستانی هم این بود که این دادگاه علنی برگزار نشه. چرا؟ چون شما تصور کنید یک گروه جاسوسی میخواست راه‌های دور زدن تحریم و شرکت‌های واسطه و بحث‌های مالی رو در حوزه پتروشیمی دنبال کنه. این دادگاه با علنی برگزار شدنش باعث شد تمامی این اطلاعات لو داده شن. چون در دادنامه پرونده PCC اطلاعات مهمی از پیام‌های سویفتی مثل تاریخ، مبلغ، حساب مبدأ و حساب مقصد منتشر شده و سوال اینجاست که واقعاً چرا مسعودی مقام این کارو کرد؟
من سعی کردم پرونده PCC رو ساده و خلاصه براتون توضیح بدم و نشون بدم که چطور یک دادگاه با کارکرد نمایشی و انتخاباتی در دوره ریاست آقای رئیسی بر قوه قضاییه تونست با استناد به قوانین منسوخ و حتی بی توجه به گزارشات مراجع قانونی یک برند بین‌المللی مثل PCC رو نابود کنه. چون با از بین رفتن کارکرد شرکت بازرگانی پتروشیمی نه تنها یکپارچگی فروش محصولات پتروشیمی در بازار جهانی از دست رفت، بلکه به جای رقابت با شرکت‌هایی مثل سابیک عربستان، شرکت‌های داخلی با هم رقابت می‌کنند و این یعنی ما گل به خودی زدیم. اما از طرف دیگه برگزاری این نوع دادگاه‌های صحرایی که متهم اجازه فرجام‌خواهی هم نداره، نه تنها باعث بردن آبروی صاحبان این شرکت و از بین بردن منافع ملی کشور شد، بلکه با این نوع روندها شاهد زمین خوردن یک به یک صنایع کشور در زمانه‌ای که اقتصادمان هر روز ویرانتر میشه هستیم. ممنون که با من همراه بودید. امیدوارم که با موضوعات دیگه اگه من بودم، برنامه بود و اینترنت هم بود همراهیم بکنید.